سلام به همگی. خیلی خوش اومدین به کانال یوتیوبم. من پانتام. امیدوارم که هر کجا که هستین حالتون خوب باشه. در ویدیو امروز میخوایم راجع به اضافه صحبت کنیم که یه درس اساسی زبان فارسیه. یادمه که چندین سال پیش اون اوایلی که وبلاگم رو شروع کرده بودم یه کسی ازم پرسید که داستان این اضافه چیه؟ این هفته یاد اون سوال افتاده بودم و گفتم که حالا که کانال یوتیوب دارم ایده بدی نیست که یه ویدیو در مورد اضافه بسازم. قبل از اینکه شروع کنیم اگر عضو کانال یوتیوب My Persian Corner نشدین لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنین، زنگوله رو روشن کنین که حتماً برای ویدیوهای آینده هم با خبر بشین. حالا درس امروزمون رو شروع کنیم. پس با این شروع می‌کنیم که اضافه چیه؟ تلفظش چیه و کی یا حالا کجا استفادهش میکنیم. اول از همه اضافه چیه؟ اضافه دو تا کلمه رو به هم وصل میکنه. یه خط کوتاهی میذاریم زیر حرف آخر کلمه که به کلمه بعدی وصل بشه. این خط رو تلفظ میکنیم و میخونیم ولی در نوشتن معمولاً حذفش میکنیم. و خیلی وقتا میتونه مثل of ترجمه بشه در انگلیسی. چطوری تلفظ میشه؟ ا مثل حرف ای در کلمه red و تأکیدم نمیشه. خب اضافه چندین کاربرد داره که حالا اینا رو یکی یکی با هم میبینیم. با اولین شروع میکنیم که صفت رو به اسم وصل میکنه. مثلا درخت سبز a green tree. این خطی که زیر ت میبینین این اضافه است. درخت سبز که سبز رو به درخت وصل میکنه. همونطور که حتما میدونین صفت بعد از اسم میاد در فارسی. ماشین جدید. بازم اضافه رو اینجا نوشتم که جدید رو به ماشین وصل میکنه. ماشین جدید a new car. کار سخت a hard job. خب اینجا دیگه اضافه رو ننوشتم چون همونطور که گفتم معمولا در نوشتن حذفش میکنیم. کیف سبکتر a lighter bag. اینجا از صفت مقایسه ای استفاده کردم. سبکتر. یادتون هست که هفته پیش صفات مقایسه ای رو با هم دیدیم. خب برمیگردیم به تلفظش. وقتی که حرف آخر کلمه صدادار باشه میشه یه که تلفظش راحت تر باشه. مثلا قهوه تلخ bitter coffee. نمیگم قهوه تلخ، میگم قهوه تلخ که راحت تر باشه. یا مثلا پنجره باز an open window. نمیگم پنجره باز، پنجره باز. یا روتختی سفید a white bedspread. روتختی سفید. غذای خوشمزه delicious food. خب اینجا دقت کنین که غذا حرف آخرش الفه و وقتی حرف آخر الفه یه رو می نویسیم. غذای خوشمزه. یه شام سبک و فوری a light and quick dinner. خب اینجا دو تا صفت رو با و وصل کردم. یه شام سبک و فوری. سوپ خونگی خوشمزه delicious homemade soup. خب اینجا دو تا صفت پشت سر هم هستن. سوپ خونگی خوشمزه. خب
بعدی اینه که دو تا اسم رو به هم وصل کنیم که این میشه مثل of در انگلیسی. مثلا فصل زمستون. Winter season or the season of winter. شهر تهران. The city of تهران. دیوار اتاق. The room wall or wall of the room. پارکینگ فروشگاه. Store parking lot. Parking lot of the store. و این جمله‌ایه که من همیشه اول ویدیو هم میگم که اگر عضو کانال یوتیوب My Persian Corner نشدین لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنین که البته این یادآوری خوبیه این وسط حتما دکمه سابسکرایب رو بزنین. پس اینجا a member of My Persian Corner's YouTube channel عضو کانال یوتیوب My Persian Corner میتونین اینجوری فکر کنین که a member of the channel of the YouTube of My Persian Corner. خب برای مالکیتم استفاده می کنیم. مثلا آپارتمان من. My apartment. دوست مادرم. My mother's friend. نقاشی پژمان. Pejman's painting. پژمان اسم مرده. رفتار معلم. The teacher's behavior. کفش‌های پاشنه بلند خواهرم. My sister's high-heeled shoes. اینجا هم باز دقت کنین که نوشتم کفش‌ها و آخرش الفه بنابراین یه رو می نویسم. کفش‌های پاشنه بلند خواهرم. خب بین نام و نام خانوادگی هم استفاده می کنیم. مثلا مریم میرزاخانی که حتما میشناسین. اگر نمیشناسین تو گوگل سرچ کنین حتما روحشون شد. نوید محمدزاده یه بازیگر ایرانی. یا پانتئا فلاحی که اسم منه. اینجا دیگه اضافه نداریم. چرا؟ چون پانتئا آخرش الفه. معمولاً اسمایی که آخرشون الف دارن اضافه نمیذاریم. مثلا پانتئا، آناهیتا، ملیکا، پارسا، رضا. یا خانوم میرزاخانی. Mrs. میرزاخانی. آقای محمدزاده. Mr. محمدزاده. اینجا هم باز دقت کنین که آقا آخرش الفه پس یه رو می نویسیم. خانوم فلاحی عزیز. شاید بدونین که در ایران عزیز رو خیلی میذارن بعد از اسم. پانتئای عزیز با اسم کوچیک. خب حالا یا در این اسما که مربوط به جغرافیان مثلا اقیانوس آرام the Pacific Ocean خلیج فارس the Persian Gulf قله دماوند Mount دماوند رشته کوه البرز the Alborz Mountain Range بعد از حرف اضافه هم میذاریم مثلا روی میز on the table زیر فرش under the rug کنار در next to the door سمت راست سمت چپ to the right to the left دور میدون around the square و از آخرم در reduplication چند مدل داره ولی در این مدل دو تا صفت رو برای تأکید با هم وصل میکنیم مثلا سفید very very white خوب very good excellent داغ very hot piping hot توپ awesome couldn't be better اینم از درس اضافمون. مرسی که این ویدیو رو تا انتها نگاه کردین. امیدوارم که براتون مفید بود.
اگر کمکتون کرد لطفاً دکمه لایک رو بزنین و فعلا تا درسای بعدی خدافظ.